چه داریم امروز؟ یک شنبه است، مدنی 4 داریم. وای بودو دیر شد. حالا ساعت چنده؟ 7:05 است. بودو دیر شد. حالا راهو نمیدست داری بس. چی داریم؟ مدنی 2. 2؟ آه دروبیان گفته سر ساعت 8 نه راهو نمیده. پشت در بشی؟ بدنه پشت در میشه بودو. من سر کلاس نمیدم. نه تون تون بخوریم برومد الان میاد خور میشیم. کیشه بیدم آقای صفایی گفت بیه فیلم برداری. گفتم نه نه امتحان داریم. ولی خود دیگه خیلی اصرار کرده اینا. گفتم باش چهار شب باشه. بیا بیا راسته نیست نامه اینا نم برای کس نامه این نیست دارم میتونم به از فارغ تحصیلی من به این کار کنم. فیلم بخش حقوقی ندارم نمیدم کی میخوام این کار انجام بدم. تحت فشارهای زیادی بودیم، سعی میشد که از جامعه دور بمونیم، زیاد با کسی ارتباط نداشته باشیم. تابستون سال 76 بود که آلمان رفتیم، در اونجا آزمایشهای از ما انجام شد. نخیر اومدیم بزن که جوابو براتون میفرستیم و ما همینجور مرتب سوال میگردیم که پس جواب چی شد، جدا میشیم اینا. و ما بعد مرتب پیگیری میکردیم که کی جدا میشه، مثلا دربان ما رو کجا کشید. حتی به ما گفتن شما میفرستین باقی وحش که به قشنگ ببینن مردم شما بهتون سلام حال کنن. حالا یکی از این حقوقی که گفتیم شخص دارد و جز حقوق شخصیشه حق زوجیت هست دیگه. حالا یکی از اینا خواست ازدواج بکنه، دون یکی ازدواج نمیخواد بکنه. یا احیانا منع دوتا ازدواج یک مرد با دوتا خواهر باید، یا به قول یکی از خانم ها یکی پسر از یکی دختر است، تکلیف ازدواج. ببخشید استاد، در ادامه درس امروز میخواستم ازتون بپرسم ببینم اگر که لاله و لادن در ارتباط با ازدواجشون به مشکلی بر بخورن چی کار باید بکنن؟ باید تا حالا فکر کردن در ارتباط یا نه؟ در جواب این خانم باید بگم که قانون مدنی در ماده 1046 اگه قانون مادر شمارش رو اشتباه نکرده باشن موانع نکاح رو گفته. یکی از این موانع که من براتون میخونم بعدش هستم. اولا میخوام من به طور خلاصه بگم به این استاد اجازه بدید. به طور خلاصش اینه که دو خواهر نمیتونن به عقد یک نفر در بیان. علتش هم این دو خواهر نمیتونن به عقد یک نفر در بیان، حالا به هر صورتی که باشه. حالا قضیه ما اینه که به هم چسبیدیم، پس با توجه به این موضوع ازدواج ما محاله، حتی اگر حاکم شرع هم اجازه بده. چون در فقه اسلامی ما خوندیم ازدواج با دو خواهر امکان نداره. به نظر من استاد چرا آدم بخواد زندگیشو خراب کنه که بخواد توهین نشه به اونایی که ازدواج کرد؟ من معتقدم که اصلا وقتی آدم راحت زندگی میکنه، راحت آزادی داره، برای چه بخواد تن به ازدواج بده که بخواد به فرمانبری یکی در بیاد؟ سبحانك يا الله الله اكبر سبحانك يا الله الحمد لله اكبر. ما به علت ویژگی خاصی که داشتیم در بیمارستان بودیم تا اینکه زمانی منتقل شدیم به بیمارستان تهران. بعد یک مردی به نام آقای صفایان ما رو سرپرستی خودش بود. اومد از سراغ من گفتم آقای صفایان شما چی شد اینا؟ خودم چیزی نشد نشستم. همون لحظه از خدای خودم خواستم که خدایا به من کمک کن تا آخر عمر اگر اینا به هم چسبیده باشن من
به عنوان میزبان از اینا نگهداری کنم و اگرم جدا بشن از حمایت کنم. مستقیما من از آلمان با دفتر مرحوم امام تماس گرفتیم که یه استفسار بشه که از لحاظ جداسازی ما چیکار کنیم، کی دستور میدن. فرداش جواب دادن که مرحوم از دفتر مرحوم امام که مرحوم امام فرمودن که اگر اینا در ساعت معین دوتا میخوابن یا جدا جدا میخوابن، غذاشون اگر جدا جدا بخورن اینا قتل عمده و چنین اجازه ای رو نداریم. من اینجا مربی شنا واسهشون گرفته بودم، دوچرخه سواری میکردن تو این ویلا. ماهی نبود که با یه وزیری ملاقات نداشته باشه. 23 سال شخصا من عهده‌دار خرجشون بودم. من داشتم لاله لادن تربیت می‌کردم که سر میز سازمان ملل از حقوق جمهوری اسلامی دفاع کنم. چرا اصلا میخواییم آزاد زندگی کنیم بدور از دغدغه و فکری، بدور از امن و رحمت دیگر؟ روحاش تنظیم کردی؟ آره یا بذاریم اینجا. خودم نده من یک سوال رو در اینجا لازم میدونم از شما بپرسم. اگر فردی بیمار باشه، مثلا به بیماری که صعب العلاجی دچار شده باشه، اطبا بهش بگن که احتمال مرگ شما 80% و احتمال زنده ماندنت با این عمل جراحی که ما میخوام انجام بدیم 20% و اگر عمل نشید ممکنه در مدت زمان معین یا غیر معینی شما فوت بکنید. خب به نظر شما اگر شما جای اون بیمار باشید چه پاسخی میدید؟ اگر ما جای اون بیمار باشیم هر کس منتظر مرگ نمیشه، تلاش خودش رو آدم میکنه که زندگی رو به دست بیاره. خب ایشون هم یعنی ما جای همون قرار بگیم، چون خودمون راضی هستیم و اگر ولی داشتیم هرچه اون هم راضی باشن میتونن عمل انجام بدن. شما بین دو راه باقی میمونید، یا بایستی زندگی این چنینی رو ادامه بدید تا پایان عمرتون با این تفاصیل و با این شرایطی که دارید و هیچ چاره ای هم جز تحمل این مسائل و این مصائب ندارید، این یک راه. راه دیگری که پیش روی شماست اینه که با توجه به نظر پزشکان متخصص در این امر جدا سازی شما مطابق نظر اونها عمل بکنید. پرسی لازم نظر در باره قاضی کی بود؟ چی میگفت؟ خوشت اومد؟ نه اینکه از هوا سر در نیومدم. استیفا دوباره نشسته و توضیحات مفصل. اما خوب قانون را حفظ بود، دیدی؟ یه علوم قضایی خونده دیگه. من یه ازم خوشم نمید، درست بود. بد نبود. باز چی فهمیدی از حرفاش؟ مجرم کردن پدر مادر دیگه در به عمل من خوشم. ها این یه تیکه که خوشت میاد فقط خوشت میاد یادم های تیکه هایی خوشش میاد دیگه. من خوشم نمید چون اونم به نه نوعی بی تقصیر هست. ثبات نداشتم. بعدم اون موقع این قانون جدید نبود. من یه وکیلشون بودی تبرئه میشدم. من اینا میگم. ولی منو این قاضی خوشم نمیاد. یه سالی یه خطی رو دور سرش پیچون بعد جواب داد. شما نمیتوانید انتخاب کنید. این جراح هست که بعد از اینکه کارت رو گذاشت و عمل رو شروع کرد تازه متوجه خواهد شد که در این عمل
ممکن است که کدام یکی فدای دیگری بشه و چه بسا که پیش نیاد. بنابراین این بحث که ما حق داریم انتخاب بکنیم کی رو بکشیم تا اون یکی زنده بمونه اساسا منتفیه. که اگر یکی از ما موجب سرقت بشه که در حد سرقت نباشه، مثلا دزدیدن یک سیب، به نظر شما این حبس میشه؟ با توجه به اینکه اینها هر دوشون با هم هستن، ناگزیر مجبورن برای هر کاری به تفاهم برسن، چون یکی از اینها نمیتونن از هم جدا بشن برن دزدی. اگر قرار بشه برن دزدی، اون یکی هم همراهش هست. در هر صورت اون یکی میشد معاونت در جرم. حقیقتش این که نه تنها برای اون و خانواده تلخه، برای دنیا و برای اصلا جامعه علمی یک موضوع تلخ و پدیده تلخ است که یک نفر فدای دیگری بشه. ما علم داریم که جدا میشیم، علم نداریم که حتما یکی اون فدا بشه اون یکی جدا بشه. ما علم داریم که حتی 1% امکان جدا سازی ما به سلامت هست، این کار انجام میدیم. جامعه بشری در برابر هر پدیده تراژیکی عکس العمل مثبت باید نشون بده، یعنی راه حل پیدا کنه برای اینکه این مسئله تراژیک تبدیل به یک مسئله شاد و دقیقت حیات بخش باشه. ما نه فقیریم، نه مهجوری، نه مجنون. ما علم داریم که جدا میشیم. شاید اگر اون موقع یک طفل رو، ولو به اینکه یک سالش بود، ولو به اینکه 6 ماهش بود، رو زندگیش رو فدای طفل دیگه می‌کردیم، بهتر بود از این وضعیت که الان پیش آوردیم که حالا دو تا جوان 20 ساله رو می‌خوایم یک کدومشون فدای دیگری بشن. من وقتی که داشتیم توی خیابون رد می‌شدیم، بعد یک فردی دیدیم که یک بچه بغلشه. من یادم پرسیدم که چرا این بچه یه دونه است، چرا به هم چسبیده نیست. بعد بعدا متوجه شدیم که نه، فقط من و لادم اینطور شدیم. خب وقتی که اون استقلال فردی به وسیله یک فرد یا یک شیء سد میشه، جلوش گرفته میشه، اون وقت اون برخوردا و اون خستگی ها پیدا میشه. هر کسی تو زندگیش حق داره که مستقلن فکر بکنه، مستقلن تصمیم بگیره و زندگی بکنه. هرچی بزرگتر میشیم مشکلاتمون خیلی شدیدتر میشه. یعنی امروز یه مشکلاتی داریم، فردا یکی جدید اضافه میشه. از جمله پیخمیدگی ستون فقرات و سنگینی که روی همدیگه احساس میشه و کشیدگی گردن. سلام حاجت. حسنه اجازه هست؟ آجا خب با توجه به این که در فقه اومده و در قانون مدنی اومده ازدواج دو خواهر به یه نفر جایز نیست، حرام است. آیا ممکنه؟ الا بعد مدت، یعنی شما رو بخواد بعد طلاق بده؟ بعد طلاق بده، مدت بگذر بعد اونو بخواد. بعد بعد آیا استثناء باید؟ نه روایت استثناء نه نمیشه، اصلا جور نمیاد، اصلا غیر ممکنه مگه به واسطه تزریقات. بله. یعنی چه؟ بله یعنی شما نکاح کرده باشین مرده، بعد
چیز اونو بگه، اسپر اونو بگیرن تصدیق کنه با اسپر شما. به نظر شما چه چیز مشترکی در کاسه سر ما وجود داره؟ بعد احتمال عمل ما چند درصد؟ احتمال چی تو؟ عمل شدن ما. احتمال عمل شدن؟ زنده موندن. احتمال یعنی درصد عوارضی که ممکنه داشته باشه. آیا عوارضی هم داره؟ ممکنه مثلا بعد از عملی عوارضی برامون پیش بیاد، مثلا خدای نکرده مثلا دیوانه بشی. عرضم به حضورتون که گفتم موارد شناخته نشده تو دنیا هستن که ما واقعا سرنوشت اونها اطلاعی نداریم، تو کتابا نمی‌نویسن، تو مقالات نیست. اون مواردی که تحت عمل قرار گرفتن، با هم توافق کردن عمل شدن، آماری که نشون میده تا سال 74 که تمام تمهیدات به کار می‌بردن درصد عارضه، عارضه هم در اینجا میدونی چون مغزه، درصد عارضه حدود 60% بالایش 60% دلیل اونجا که تو کنفرانس ها شما مطرح شدیم، من اطلاع دارم جمجمه شما کاملا یعنی یکی هست و اتصالاتی بین به اصطلاح دورمر شما هست و اتصالات عروقی هم بین مغز شما وجود داره، ولی شما قشنگ با همدیگه به قول معروف کنار اومدید، همو درک میکنین، قدم بی مورد بر نمیدارین، همدیگه رو نمیکشین، یکی مشکلی نخواهید داشت. قلبتون مغزتون همه هم درسته، ماشاءالله دانشجو هم هستین، مشکلی نداریم. من فکر می‌کنم از این نظر اصلا جای سوال نیست. به نظر شما یه عده از دکترای آلمانی میگن جدا میشین، یه عده از دکترای ایرانی گفتن جدا نمیشین، چرا دکترای آلمانی میتونن جدا کنن و دکترای ایران هنوز نتونستن؟ اونها هم این مسائل رو میدونن، اونها هم با آزمایش ها فهمیدن که ما چه مشکلاتی داریم، بالاخره از یه سند برای اونها. چرا این قضیه پیش اومده؟ چه اختلاف عقیده هست بین پزشکای ایران و خارج؟ بله، ببینید اینکه اونا گفتن میتونیم و اینکه اینا گفتن نمیتونیم، شما به نتونستن اینها میتونی اعتماد کنی که میگن ما نمیتونیم، از نظر منطق میگن ما نمیتونیم، یعنی شما حرف اینا رو قبول میکنی، ولی اون تونستن اونها رو اگه دقیق ازشون به اصطلاح یک مرجع قانونی باشه بپرسی که چند درصد موفق میشن، چند درصد مرگ و میر داره، چند درصد احتمال داره دو تامون بمیرید، چند درصد احتمال داره یکیمون مثلا مشکل پیش بیاد، اینا رو اگه دقیقا بپرسی و اونها یک اعداد مثلا چیزی بدن، خب مشکل هست. غیر از مسئله جبر اعصاب شما مشکلات روانی مثلا ممکن بعدا پیدا بکنید، دقت میکنید اگر از هم جدا بشید. اینی که اینا رو همه رو با شما صحبت بکنن، نهایت تصمیم با خودتونه. بله، البته باز تصمیمی که شما گرفتین اساتید ایرانی که زحمت داره شما کشیدن، اونها هم باید موافقت بکنن. They were showing a lot of pictures of the Shah family. ما می‌خواستیم جدا بشیم. جدا آره، خب ما جدا شدیم، پیشکش ما بلایی سرمون نیست. فعلا. آره اومدی و بعد از جدایی ویلچری شدی. اوه نه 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 ما ویلچر وقت دنبالت می‌زده. نه دکتر مهرابی بتونه جدا کنه؟ دکتر مهرابی تنها نه. تنها یه روزه نواست میکنم جوابه اول اونم که یه بار نیست که دو سه بار میگن شنیده کنم به جواب بعد دفعه راحت من خیاله موشم. اگه یه موقع جدا بشیم یکی اون بمیره چی؟ معلومه. خب اگه نتونه اگه نمی کنیم همچین کار. آره یوزو اگه گفتم یکیتون بیان آماده شد تو این کار میکنیم دیگه از اون نمیدونم سیما دا کنم که بعد از همه یه بلایی هم سرمون بیاد، یه عملی یه پیامدی هم بره. نه نگو دیگه، اینو ولش کن دیگه، به این فکر نکن. من فعلا به این فکر نکردم، چرا که هیچی نمیشه. نه از این حرفا نفهم بره، به احتمالش هم بده. نه من اصلا احتمال نمیدونم چون خیلی هم میترسم با این داده. من میترسم حاضرم چسب بعضی موقع احساس بایم حاضرم چسب دونه بعد از اما دیوانه چیزی نشه. دیوانه نه دیوانه که تو زمان میشن لاله لاده چهت از عمل پیامده عمل دیوانگی بود. نه بسه تو بعد از عمل میخوای چیکار کنی؟ پیوان میمونیم یه جای دیگه. وای از دست تو خلاص میشم میرم جای دیگه.
نه شوخی میکنم، هر جا بری باهات میام. اتفاقا من یه تصمیم گرفتم، هر وقت من با تو قرار میکنم میذارم میرم پیدام نکنم. اونطوری نیست برو، بالاخره باید 20 سال و تلافیش جو در بیاری دیگه. فقط به من بگو کجا میری، هر جا میری بود. وقتی که تاب تلفن کنی بگو بلنشو بیا. نه نه تو بگو خونه، من نمیشم راستی روز قرار کنی بزنی خونه بیایی بیرون خیلی بده. حالا باز قرار کنی فقط خودم چه از پیجی طوری نی. نه میرم پارک ملت میشینم بیایی دنبال. نه بزن بعد از جدا سازی، بعد از جدا سازی با همین کسی نمیتون جدا مون کنه که صداش موازه باش، دست رو من بلند نکنه دادم نظر که من میرم. نه شاده که بعد از عمر، حالا تو بعد از عمر من از حالا نقشه کشیده. کجا بری؟ یه جایی ها. خب لباسات از من جدا میشه دیگه، یه رو سری هم نداری، یکی هم باید برای خود بخری. رو سری من انتخاب کردم کدوم حال بردار. از الان لباساش هم برای خودش جدا کرد. ولی راست از من خسته شدی بغل چسبیده؟ خسته که نشدم، بعض موقع دعوا میکنه خسته میشه. برسی من چی؟ تو چی؟ خسته شدی یا نه؟ من آره یه موقعی چیز میکنه اخلاق بد میشه بدم میاد روح چرا همه میدونه آخه اخلاق بد میشه که میشه این جدا بشیم لاله اخلاق بدل بدن جدا بشه. نه روی هم رفته خوبه راضی روسی واسه اول میشه خیلی عوض میشیم و نه برس چشامون روشامون حالت های صورتمون خیلی عوض میشه. آره چه ریختی میشیم بکنم صورتمون گیر بشه گوشه های چشمون که تو رفته درست کنم یه زیبایی هم میشه. من که بینیم عمل میکنم، میگم اگه یه دکتری بیاد بگه همه دکتر ها، نه یه دکتر بگه یکیشون زنده مونه یکیشون نمونه چی خیلی بمونه. اگه به این میخواستیم بشیم که بچه بودیم من خیلی حرف رو میزنم زودتر عمل میشه تو ببینیم رو زودتر عمل میشه دیم. خب عمل میشه اینجوری بگم؟ نه خب اول خب ما بهشون میگیم اگه این نظرتون خب نظر بعد پیشرفت نکرده پزشکی چون نظر امکاناتی باشه که ما دوتایی منزم داشت پس جدا نمیشیم. نه بعد از جدا سازیم پا چه کار کنی تو؟ برم وکیل بشم. بله یه زندگی مستقل، بعد وکیل، وکیل خانوما. این آقایون هم ولش بگن اینو خوشون ده تا وکیله. بعد هم از هم بعد تو هم میای پیش من اگه دوست داری حقوق میشی منشی. بعد از ترسم درس خوندم میشم منشی تو. اگه دوست نداری میرم یه تایپیست میشم بخوام منشی تو. برو خواهی روانشناسی بخونی؟ نمیدونم بعد که جدا شدیم پا چکار باشی؟ بعد از اینکه جدا شدم یا لیسانس دیگه میگیرم یه بارم حالا علالایی فوق لیسانس حقوق هم میزنم. قبول شدیم شدیم نشدیم هم یرشته بیدیم. نه من هر جور باشه میخونم برای وکالت. آره دیگه آوازت همه جا میپیچه. این که صحنه برای این عمل آماده است کافی نیست، این که پول فراهمه این کافی نیست، اون چی که باید آماده بشه اون قلب پرته بشه، اون که این دوتا چجوری میخوان از هم جدا بشن، اصلا شاید اینا خون گرفتن با هم زندگی کنم جدایی باعث مرگشون بشه. گر نگهدار من آن است که من میدانم شیشه را در بغل سنگ نگه میدارد، گر نگهدار من آن است که من میدانم شیشه را در بغل سنگ نگه میدارد، گر نگهدار من آن است که من میدانم شیشه را در بغل سنگ نگه میدارد، گر نگهدار من آن است که من میدانم شیشه را. بله خواه چه خبر؟ زری چطوره؟ اماین خوبه؟ ولش کن مادر نمیخوام شرف بزنم. خب نشسته باشه چه بداری؟ آره اینم بقید چسبیده به من. حالش خوبه؟ زنگ نمیزنید؟ حتما ما باید زنگ بزنیم؟ ما با بابای شما شدیم؟ کار دارم کار دارم، الکی نگی کار دارم آدم ها، من هم کار دارم. ما دانشگاه میریم نمیدونم درس میخونیم نزدیک امتحانامونه.
نه نه این حرف همش بهانه است. لاله ماره خوبه. هوا چطوره؟ اینجا خیلی گرمه. نه یا اینا؟ نه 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 اینجا گرمتر از اونجاست. اینجا نه یا نه نه ما الان امتحانم نه. آره شاید تابستون ما بیایم. این نمیخواد هر کدوم بیان اینجا. اینجا هتل که نیست. نه باشه آره عکس همه دیدید روزنامه ها؟ خب به من چه هرچی خودتون بودی خودتون احساس نداشتی ما هم گفتیم. سلام سلام یه بسته ماست میخواستیم چایی هم داریم چایی خوب یه اولین باری که رفتیم شیراز با دوستمون یعنی با هم مددکارمون خانم صبری رفتیم هم دوستمون هستن هم مددکارمون هستن باشون رفتیم و نگاه های افراد خیلی برامون جالب بود. بعد همم یه لباس سنتی مخصوص به خودشون بعد همم شبیه هم بودن. خب به هر حال تازه ما رو دیده بودن به دست دست خودشون رو معرفی میکردن ما متوجه نمیشون. یک گروه گروه میمدن معرفی میکردن که دختر خالت هم نگام که هستم فلان هستم. بعد انقدر جالب بود که فرداش میمدیم انتظار داشتن ما همونا رو بشناسیم. من دقیق یادم نمیاد ولی تو اونجا که میدونم 5 تا خواهریم 3 تا برادر یا نمیدونم 7 خواهریم 4 تا برادر. راه پیروز آمدم نمیدونم روستا یه مقدار زیاده. بعد یه مقدار که اینا میان میشن خواهرم سر میزنن 2 تا میان یکی نمیاد یه در میاد. خوب نتونستیم ببینیم فکر کنم تو همون فیروز آباد بود همون روستا فقط ما این پدر لالو دادست که من میشناسم گفت که شکرم که گفت که چرا قد پیر شدی از فکر لالو دادن پیر شدی. گفتم خب یه پیر جوانی نداره دیگه وقت نیسته. گفت خب میخوای چگاه کنی؟ گفتم پرونده شو نمیخوام کنم. سامون مریض بیدم منم بیمارستان بی بعضی هم نداشتیم 6 ماه این خونه پدرم بیدیم کشاورزی ما از جو و گندو خدا این هم فرم کسته بهترم مثلا اخلاق شما دم میفهمن چی کار کنن چی کار نکنن. تو پسر 3 تا پسر داریم 6 تا دختر. حالا یه چی گنجه میرم تهران توشون میرم چه خب مثلا ذوق میکنن که ما هم پدر مادر داریم مثلا آورد بسه بسه علکی رو دیگه بسه با بگی پاری کرد خیلی از آرزوهامو زیر پا گذاشتم به خاطر چسبیدگی. احساس می‌کنم نسبت به دخترای دیگه محقق مونده تا من اینجا اگه جدا شدیم که اگه جدا نشدیم من احساس می‌کنم به هیچ آرزوی نمی‌رسیم واسه مرگ. اگه یک روز به شما خبر بدن همسرتون در بیمارستان 2 تا نوزاد 2 قلو به هم چسبیده به دنیا آورده شما چه میکنی؟ مرد جوانی که در کنار من نشسته پدری است که 2 تا نوزادش به هم چسبیده هستن. یه این هم بیچاره مثل ما من در آقایی که قلبش به هم ما سرمون خوشگله آقایی بچه های شما چند ماهی هستن؟ فرق داره ولی من فکر کنم قلب مهمتر باشه. آره خب قلب مهم. خب اما یه جه داره دادن قلبشون مشترک نیست نه؟ چرا همشون مشترکه؟ خب چجوری میخواد نیست کنن؟ نمیدونم چه مادر سنگدلی به هر حال وقت به من خونه اگر عمل شدنی باشم باز بیاد درمانشون پیگیری کنیم. بالاخره آدم ناراحت میشه و شوکه میشه و بالاخره نمونه چیکار کنه که دیگه من به هم احساس داشته دیگه مال قلب اینا یکی قلب هم مهمتر یا مغز
اگه اینا بچگی زود عملشون کنم میمونم ما باباشون هم قبولشون نکردم. آه اینا دیگه کیان مثل مال ماست. میگه اینا یه قلب اگه یکیشون رو عمل کنم یکی از بچه ها بی قلب خواهد ماند و میمیره. مثل ما که میگن اون رگر بعد از اون نفهم نصفش کن یکی میمیره. درست قلب راست میگه قلب تو قلب نمیشه نصف کرد. آمادگی داشتیم برای این قضیه؟ آمادگی داشتیم من رو بکنم خدا داده بیا بالاخره اون چی میشه. آخه بیچاره ها این هم بعد از ما فکرم اینا باشن ها پول همان مدت که خب از اون اولش هم بیمارستان بودن ما هم هفته دیگه کم کم دوباره سر میزنیم بیچاره اینا زندگیشون به یه قلب بسیده یه قلبشون بدن زنده زنده نرونن چی؟ خب میمیرن مقتل میشن این بچه هست دیگه لاره نکنه هم زیر عمل بمیری ما یه قلب مشترک داشتیم میتونستیم بلاخره چی فرق داری یه رگ اون که مشترک اینا یه چیز مشترک همه چی دست خدا هست نمیشه وقت میمیری آره عمل به هر ریسکه حمید رضا کدومه محمد رضا کدومه والا واسه من مشکل الان میتونم تشخیص بدم انشالله سوا بشن موقع بلاخره چی تشخیص میدونم چی نظر تو مرگ چیه هیچی اگه بچگی بمیره راحت تر نه آخر هر کسی میمیره آره اینا بچگی میمیرن یکی در سن 90 سالگی خب اینا اگه اینا قلب مشترکن زنده بودن چه براشون نفعی داره خب بالاخره نه که بالاخره باید یه جور جدا بشن یا خیلی سختشون مرگ چطوریه خاصیتش به چی خواب ابدی عجب چیزیه این مرگ حالا خیلی آسان اسم مگمت میترسن ها اونا تو زندگیشون به چیز چسبیده بچه ها توی در جریان ارزیابی هستن چون قسمتی از سیستم قلبی عروقیشون و گوارششون مشترکه فعلا اظهار نظر تو بگن اگه بخوای الان ببینش کنم به چی منتظرش میمونم بای نه به من میگه یه ذره اول میترشن شاقی بعد خب دیگه قبول میکنم با این شرط اگه بزرگشن فردا میخوان تو اجتماع پا بذارن بعد بالاخره واسه شون مشکله میخوان قاطی بچه ها بشن توی شما بگردن ببینن کسای هم سن سال خودشون راحت دارن میدونن و بازی میکنن و به کار دیگه شون میپردازن خب بالاخره تو ذهن خودشون یه فکرهایی میکنن که پدر مادر من کوتاهی کردن یه بیمارستان کوتاهی کرده بالاخره اجتماع رو مقصر میدن ولی من به مادرش توصیه میکنم هیچ نوع وحشتی نداشته باشه اینها هم موجوداتی هستن جزء مخلوقات خداوند اگر راهی باشه که بشر تا کنون بهش دست یافته باشه میتونه برای جدا کردنش اقدام بکنه تو نسیم خوش نفسی من